پرورش بز شیری سانن یا گاو شیری کدوم یک سودآورتره؟ با من همراه باشید تا در این مورد توضیحات لازم رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. سلام. امروز میخوام در رابطه با پرورش بز سانن یا گاو شیری توضیحاتی رو خدمت دوستان بدم که ببینیم کدوم یک از اینها سودآوری بیشتری داره و اسلایدهای بعدی من توضیحات لازم رو خواهم داد. اما قبل از اینکه وارد بحث بشیم چند تا مورد رو من متذکر بشم که دوستان مطلع بشن و قبل از خرید حتما این نکته ها رو رعایت کنن. نکته اول این که دوستان این توضیحاتی که ما به شما میدیم نه سفارش خرید هست نه سفارش فروش. اینها به خاطر این هست که اطلاعات دوستان بالا بره تا بتونن در واقع با دید بازتری وارد کسب و کار خودشون بشن و در عین حال سوالاتی که از ما کردید، یعنی سوالاتی که شما از پیج ما کردید و لطف کردید برای ما ارسال کردید، ما این سوالات رو درجه بندی کردیم و جمع آوری کردیم و به این سوالات در قالب همین پست ها در قالب همین ویدیو ما جواب میدیم. نکته بعد این که دوستان خودشون هم حتما باید دانش فنی لازم رو داشته باشن، خودشون حتما باید مشورت های لازم رو از کارشناسان بگیرن، صرفاً با دیدن یک ویدیو برای خرید فروش اقدام نکنن، حتما سعی کنن که به صورت میدانی هم اطلاعات خودشون رو تکمیل کنن. اما میریم به بحث اصلیمون در رابطه با پرورش گاو شیری یا بز سانن. ببینیم کدوم یک از اینا سودآورتره. شرایط خرید تلیسه داشتی که از اینجا شروع میکنیم. ما تلیسه داشتی میخریم، سالم و پرتحرک، دارای شجره باشه، حتما موقع خرید از محل معتبر خریداری بشه، ترجیحاً از نزدیکترین محل خریداری بشه چون استرس پایین هست و در عین حال شما هزینه کمتری رو پرداخت میکنید. ترجیحاً یک جا خریداری بشه و هیچ گونه علائم بیماری هم نداشته باشن. میتونید با یک کارشناس یا یه دونه دامپزشک شما برای خرید حتما مراجعه کنید. اما شرایط خرید بز شیری سانن این هم سالم و پرتحرک، دارای شناسنامه، یعنی که اینا شناسنامه دار باشن. حتما بدونیم که اینها اصیلن به لحاظ ژنتیکی. بز شیری 2 ماه آبستن یا در واقع میشه گفت آبستن سبک یا بز ماده 6 ماهه رو در واقع ما بتونیم خریداری کنیم. موقع خرید از محل معتبر باز از شرکت معتبر خریداری کنیم، ترجیحاً از نزدیکترین محل و یک جا هم خریداری بشه که جمع آوری کردن برامون مشکل، از طرفی میزان بیماری ها بالا میره، باید مراقب باشیم. اما فضا و تجهیزات لازم: فضای مورد نیاز برای یک رأس گاو شیری 6 متر مسقف و 10 متر بهاربند رو باید در نظر داشته باشیم و گاو نرم 8 متر، 12 متر بیمارستان و 6 متر باکس زایش، آبشخور، تهویه، فرغون حمل جیره، علوف خردکن و آسیاب و شیردوش سیار. اما فضا و تجهیزات لازم برای یک رأس بز شیری سانن: فضای مورد نیاز 1.5 متر مسقف و 3 متر بهاربند رو باید در نظر بگیریم، 3 متر بیمارستان برای یک رأس و 3 متر باکس زایش، آبشخور، تهویه، فرغون حمل جیره، علوف خردکن و آسیاب، شیردوش سیار به صورت یک دستگاه حتما باید در اختیارمون باشه. البته بستگی داره به تعداد بزهایی که میخواید نگهداری کنید. اما مزایای پرورش بز شیری سانن رو بگیم که کدوم یک از اینا بهتره که ما نگهداری کنیم. ما این رو بررسی خواهیم کرد. ببینید راندمان تولید شیرش بین 2 تا 3 لیتره. در اینترنت و جاهای دیگه 5 لیتر 6 لیتر هم برای اینها محاسبه کردن که ما در واقعیت باید اصل برنامه رو خدمت دوستان بگیم که بین 2 تا 3 لیتر شیر میدن. تامین بخشی از نیازهای لبنی کشور. از مزایاش بازدهی اقتصادی بالا، بازگشت سریع سرمایه هست که هم زایمانشون سریعتر هست و بازگشت سرمایه هم در واقع سریعتر انجام میگیره. سرمایه اولیه پایینی میخواد، در مقایسه با گاو شیری سرمایه کمتری میخواد. استفاده از ضایعات کشاورزی برای تغذیه بزهای شیری، میتونیم از اینا استفاده کنیم. متناسب با پرورش در شرایط روستایی و عشایری هم هست. سازگاری با شرایط و اقلیم‌های متفاوت آب و هوای کشور هم اینها سازگاری دارن.
حمل و نقلشون آسان، شیرشون بسیار مناسب برای تغذیه انسان هست، در واقع به شیر انسان در واقع نزدیکتره، املاح بسیار خوبی داره و درصد چنگلوزایی بزهای سانن هم بالاتره. اما مزایای پرورش گاو شیری: راندمان تولید شیر بین 25 تا 40 لیتر، بستگی داره به تغذیه شما، شرایط نگهداری شما، جیره مناسب شما و پتانسیل ژنتیکی گاوتون. تأمین بخشی از نیازهای لبنی کشور، بازده اقتصادی بالا متناسب با پرورش در شرایط روستایی و عشایری، سازگار با شرایط و اقلیم‌های متفاوت آب و هوایی کشور، میتونید همه جا اینو پرورش بدید. افزایش اشتغالزایی و کاهش بیکاری، فروش محصولات به راحتی، میتونید به راحتی شیر رو در واقع بفروشید یا کارخانجات میان از شما میخرن یا شیرپزها از شما خریداری میکنن. اما ببینید معایب رو هم بررسی کنیم، بعد دوستان خودشون هم تصمیم بگیرن. بازاریابی و فروش شیر بز اهمیتش بسیار زیاده، حتما باید بازاریابی خوبی داشته باشید. قیمت شیر بز هم بالا هست، سعی کنید با بازاریابی این رو در نظر داشته باشید. مثل شیر گاو نیست که بیان سریعتر از شما بخرن، خودتون حتما باید یک بازاریاب خوب باشید تا شیرتون رو به راحتی در بازار بفروشید و میتونید ازش پنیر هم تولید کنید. پنیر یه مقدار طعمش با پنیرهای گاو متفاوت هست، ممکنه بعضی وقتا با مذاق انسان سازگار نباشه، یعنی با طبیعت انسان سازگار نباشه. اون طعمی که پنیر گاو میده ممکن اینها ندن، این هم یکی از معایبش هست. ولی در حالت کلی به هر حال شیرش برای انسان مناسب هست. اما معایب پرورش گاو شیری، سرمایه اولیه دوستان زیادی میخواد و حمل و نقلش سخت، بازدهی بالا برای سرمایه گذاری در آینده. شما باید برای آینده سرمایه گذاری کنید، به این زودی براتون بازدهی نداره که مثلا بیاید در عرض 6 ماه 4 ماه 5 ماه شما بازگشت سرمایه داشته باشید. چنین چیزی متصور نیست. اینها 9 ماه طول دوره زایمانشون هست. بعد از زایش شما باید گوساله های اینها را بزرگ کنید تا بتونید بفروشید. حداقل 6 ماه هم انتظار برای این داشته باشید. مدت زمان پرورشش یه مقدار بالا هست و بازگشت سرمایه هم یه مقدار زمان میبره و جایگاه مناسب هم حتما باید داشته باشید. این برمیگرده به سرمایه اولیه شما که سرمایه زیادی میخواد. اما اگر بخوایم اینها رو در حالت کلی مقایسه کنیم دوستان، اونهایی که سرمایه کمتری دارن و میخوان بز شیری سانن را پرورش بدن و برای ما 10 سوال در این مورد اومده، میتونن از همین راه استفاده کنن، یعنی نسبت به سرمایهشون بز شیری سانن رو پرورش بدن که چنگلوزا هم از شیرش هم خوبه. بعد میتونن از این هم پنیر درست کنن و پنیرش رو به بازار ارائه کنن. اما اونایی که سرمایه بیشتری دارن میتونن در واقع گاو شیری رو پرورش بدن، آینده نگر هستن، میتونن برای آینده برنامه ریزی کنن. اینا میتونن گاو شیری رو داشته باشن و پرورش بدن و از سود گاو شیری برای سالهای آتی بتونن بهره مند بشن. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر سوالی در رابطه با پرورش بز شیری یا گاو شیری داشتید حتما برامون کامنت کنید، یا اگر در رابطه با همین ویدیو سوال داشتید حتما برامون کامنت کنید تا در اسرع وقت به سوالات عزیزان پاسخ داده بشه. خیلی ممنون. خدا نگهدار.